بچه های ما میدونن عشره مبشره به بهشت چند نفره؟ 10 نفر. کیان؟ ابوبکر رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه، عثمان رضی الله عنه، حیدر رضی الله عنه، سعد رضی الله عنه، سعید رضی الله عنه، طلحه رضی الله عنه، زبیر رضی الله عنه. غیر از اینا هستن بلال رضی الله عنه، عکاشه رضی الله عنه. مگر رسول الله صلی الله علیه و سلم به بلال نگفت رضی الله عنه که چه کاری کردی من صدای خشخش نعلین تو بهشت پیشاپیش خودم شنیدم؟ به همین سیاه‌پوست برده که چون کالای بی ارزش خرید و فروش میشد، حق انسانیت نداشت. تو چه کاری کردید که من صدای خشخش نعلین تو پیشاپیش خودم تو بهشت شنیدم؟ هر چه فکر کرد چه کاری کرده؟ گفت نه حتما یه کاری کردی. گفت تنها چیزی که شاید بتونه دستگیرم باشه اینه که هر وقتی وضوم باطل می شده میرفتم وضو میگرفتم دور از سنت وضو میخوندم. یعنی همیشه طول شب و روز من با وضو بودم. به نظر شما کسی که طول روز با وضوست در مذهب شافعی رحمت الله علیه، اگه مرد نامحرمی با زن نامحرم، حالا زن خودش باشه یا زن دیگه، ناخودآگاه بدون شعور بدون احساس بدون قصد پوست دستش به پوست دستش بخوره وضوش باطله. به نظر شما بلال مواظب وضوش نبوده که پوست دستش به پوست نامحرم نخوره؟ چنین شخصی که با وضوش مواظب وضوشه شما فکر میکنی شراب میخوره؟ زنا میکنه؟ ربا میخوره؟ اون که دیگه وضوی آدم باطل نمیکنه، اون ایمانو باطل میکنه. مگر اینا چه کاری انجام میدادن؟ ما نمیتونیم نبی باشیم چون نبی یک نفر بود و خاتم انبیا بود. تمام شد دیگه. بعد از نبی ما صلی الله علیه وسلم دیگه نبی وجود نداره. اما همه ما میتونیم مثل نبی باشیم. اصلا ما میتونیم ابوبکر باشیم. ابوبکر در اسلام یک نفره، جایگاهش مشخصه. اما میتونیم مثل ابوبکر باشیم یا نمیتونیم؟ ابوبکر چه کار کرد که بهشتی شد؟ مثل نبی شد. نگو من نبی هستم ولی مثل نبی شد. عمر مثل نبی شد. آیا مثل نبی بودن، نبیگونه بودن میسر هست یا نیست؟ میسره. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. خدا داره فریاد میزنه تو قرآن. ما قرآن را آسان و میسر در دسترس همه قرار دادیم. آیا کسی هست که با قرآن منو ذکر کنه، منو یاد کنه، قرآن و برنامه زندگی خودش قرار بده؟